با سلام، علیرضا شفیعی هستم با یکی دیگه از آموزش‌های صافکاری در خدمت شماییم. امروز می‌خواستم ابزار صافکاری بهتون معرفی کنم، ابزاری که مورد نیاز شماست که بتونید صافکاری سنتی خودتون رو راه بندازید و برای خودتون کسب درآمد کنید. اینجا ما یه سری آچارها و ابزارها داریم که برای وا کردن لوازم ماشین و تیکه‌های ماشین به کار میره. پیشگوشی 2 سو، پیشگوشی 4 سو، اینا یه سری چیزای ساده‌ان. چپاقی 10 یا همون پیشگوشی 10 که برای پیچ‌های 6 استفاده میشه. آچارهایی که وجود داره، فرشه سیمی، چکش‌های لاستیکی برای صافکاری بیرنگ، گازنبر و انبردست و قفلی‌های مورد نیازی که تو کار ما. اینا لوازمی هستن که بیشتر برای واز و بست ماشین به کار میره، برای واز و بست قطعات ماشین به کار میره. ولی لوازم اصلی که برای کار خود صافکاری وجود داره اینجا هم که میشن مشتی و قالب تنه و فنرهایی که وجود داره که من دونه دونه براتون توضیح میدم. به این میگن قالب تنه بیرنگ. قالب تنه بیرنگ وسیله ایه که ما تو صافکاری از رو با اون ضربه میزنیم. حالا چرا بهش میگن بیرنگ؟ به خاطر اینکه سطح خیلی صافی داره. توی بیرنگی سطح قالب تنه شما باعث میشه که کارتون رنگش نپره و خراب نشه. قالب تنه یه ور دیگه هم داره که حالت نیمگرد داره که برای جاهای خاصی که نیمگرد رو به تو هم به کار میره، مثل زیر در پرا یا بالاهایی که گرده یا گلگیر 206 یه نیمگردی داره. از این ور قالب تنه بیرنگ ما استفاده میکنیم. ابزار دیگه ای که داریم برای صافکاری بهش میگن مشتی. مشتی ها چیزایی هستن که پشت کار قرار میگیرن. ما با مشتی ها زیر کار خودمون رو نگه میداریم و روی قالب تنه میکوبیم. این مشتی ها هم بیرنگی داره و با رنگی. این مشتی بیرنگیه، سطح کاملا صاف، یه دست و تمیزی داره که باعث میشه رنگ کار نریزه. به اینم میگن قالب تنه بارنگی. قالب تنه بارنگی کارایش دقیقا مثل قالب تنه بیرنگیه، با این تفاوت که روش یه سری دونهایی وجود داره که باعث میشه رنگ بریزه. ما تو کار بارنگی نیاز داریم که وقتی ضربه میزنیم جای ضربه های خودمون رو ببینیم. ما میتونیم با استفاده از قالب تنه نیشدار این کار رو انجام بدیم و جای ضربه های خودمون رو ببینیم. اینا انواع اقسام مشتیه. به این میگن مشتی تخت به خاطر اینکه تخته. به این هم میگن مشتی گرد به خاطر اینکه گرده. حالا تفاوت این دوتا مشتی تو کار چیه؟ ما توی کار صافکاری تقریبا یه حالت پرسکاری دستی رو انجام میدیم. وقتی که ابزارت پشت کار میذاری از رو با قالب تنه روی اون میزنی، باعث میشه که شکل خود کارت برگرده به شکل مشتیایی که داری. یعنی من یه در 405 رو که میخوام صاف کنم نیاز داره که یه دونه مشتی تخت داشته باشم، چون در 405 تخته و با این روی اون کار کنم. یا اگه یه گلگیر 206 دارم صاف میکنم باید مشتی گرد داشته باشم، چون نوع ورق پرس کارخونه گرده. اگر از این استفاده کنم کار خراب نمیشه. مشتی بعدی بهش میگن مشتی صابونی. مشتی صابونی مشتیه که حالت تیکه‌ای و ریزه برای ما کار میکنه. فرو رفتگی‌های ریز در حد نیم سانت 1 سانت ما میتونیم با این مشتی در بیاریم، ولی نمیشه کل کارو با این مشتی انجام داد چون کارمون خراب میشه. مشتی بعدی که داریم بهش میگن مشتی قلبه‌ای. مشتی قلبه‌ای مشتی‌های کوچیک و ذره سنگینی هستن که باعث میشه که ما بتونیم راحت کف صندوق یا جایی که سفت‌تره با اینا بچینیم. یه سری مشتیات صافکاری وجود داره بهش میگن مشتی‌های خاص. مشتیایی هستن که برای جاهای خاص ماشین طراحی شدن. ببینید شما چون تجربه کاری کمی دارید میتونید از این مشتی‌ها استفاده کنید. یه سری مشتی‌ها هستن که فقط برای اونجا ماشین طراحی شده، مثل خط دورگلگیر 206، خط دورگلگیر 405، مثل کاپوت 206، کاپوت 405. این مشتی‌ها به صورت فیکس پشت اون کار شبیه به خودش قرار میگیره و شما با عمل چیدن اون کارو در میارید. این یه نمونه از اون مشتیه. بهش میگن مشتی سرکاپوت 206 که حالت چپ و راست هم داره. دقیقاً کاپوت 206 کنجاش به این حالته. به اینم میگن مشتی خاص. ابزار دیگه ای که ما داریم بهتون نشون میدم، بهش میگن تبری. تبری وسیله‌ایه که باش خطای کوچیکو در میاریم. خط به همون نقطه‌هایی از گلگیر یا در میگن که تیزه. روی همه وسط درها و گلگیرها این وجود داره. برای در آوردن اونا اگر کم خورده باشن میتونیم از تبری استفاده کنیم. وسیله بعدی بهش میگن خط درار. خط درار هم وسیله‌ایه که همونجوری که از اسمش معلومه خط رو در میاره، مثل همون تبریه، فقط این خطای بزرگتر در میاره. مثلا فکر کنید که خطمون 10 سانت خورده، میتونیم از این استفاده کنیم. ابزار بعدیمون
که دارید میبینید بهش میگن فنر. فنرها جنسشون فنره، فنر پیکان، فنر نیسان یا همچین ماشینایی. اینا ابزارهایی هستن که ما لای دوبل از اونها استفاده میکنیم. حالا دوب چیه؟ دوب میشه نقطه‌ای که باعث مقاومت در یا هر تیکه‌ای از ماشین شده و دسترسی شما رو به ورق اصلی کم میکنه. به خاطر اینکه قطر این مشتی‌ها گنده است، لای اونا قرار نمیگیره همونطوری که دارید میبینید، ولی اینا نازکه، اینا میتونه لای دوبلا بره و کار همونجوری که شما دوست دارید براتون در بیاره. صحون مجگیر. صحون مجگیر وسیله‌ایه که شما توی بارنگی با این موج کارتون رو میگیرید. این به تنهایی خودش موجو نمیگیره، موجو به شما نشون میده که شما بتونید برید روی همون قوری همون رو صاف کنید که بتونید کارتون رو یه دست در بیارید، تقه های اشتباه رو کارتون نزنید. این صحون به شما اون کار رو نشون میده. به این میگن چکش کوچیک صافکاری. ببینید یه ذره با چکش‌های دیگه فرق میکنه. دو تا ته گرد داره، یکی کوچیک یکی بزرگ، حالا هر کدوم برای جای استفاده میشه. چکش نیشگیر چکشیه که ما باش نیشا رو میگیریم. توی کار PDR استفاده میشه ولی تو کار سنتی هم به ما کار میده. و اینم که دیگه لازم به توضیح نیست، بهش میگن چکش سنگین. برای ضربات سنگین‌تر ما از این چکش استفاده میکنیم. حالا یه سری لوازم‌های برقی دیگه هم هستش که ما نیاز داریم. سشوار صنعتی. این سشوار صنعتی که دارید میبینید حرارت 400 درجه داره. ما باهاش کارامون رو گرم میکنیم. توی بیرنگی شما توی سطح کار بیرنگی وقتی که گرم میکنی، اگر رنگ فابریک باشه باعث میشه که رنگ نرم بشه و ترک نخوره. برای همینه که شما میتونید یه کار بیرنگ رو در بیارید با استفاده از سشوار. به این میگن سنگ فرز. سنگ فرز چیزیه که ما باهاش برشکاریامون رو انجام میدیم. سنگ فرز چند تا صفحه داره. الان صفحه‌ای که دارید روی این میبینید صفحه استیلبر به اصطلاح گفته میشه که برای کارهای ظریف استفاده میشه. ما میتونیم باهاش برش‌های خیلی سبکی بدیم که از اون ورم جوش‌های خیلی سبکی در بیاد و جوش خطی خوبی داشته باشیم. صفحه‌های دیگه‌ای هم تو صافکاری وجود داره که کار میان. به این میگن صفحه ساب. اگه دقت کنید قطرش همون یکی صفحه بیشتره. برای چی؟ اسمش هم روشه، ساب. این جوش‌ها رو میسابه ولی اون برش برای ما انجام میده. به این میگن صفحه سنباته قارچی. صفحه سنباته قارچی صفحه‌ایه که ما باهاش رنگ یا بتونه رو کار برمی‌داریم، سنباته است. این دلری که دارید می‌بینید توی کار ما جایی که می‌خوایم سوراخ بزنیم و با دلر می‌زنیم، ولی خب از یه طرف دیگه سرش یه فرچه سیمی وجود داره که این بیشتر به کار ما میاد. برای بردن موما جایی که داریم جوشکاری می‌کنیم، بلند کردن رنگ سطح اولیه، از این فرچه استفاده می‌کنیم. ابزار بعدی که تو صافکاری نیازه و چیز واجبیه که باید همیشه باشه، دستگاه جوش کاربیته. این دستگاه یا سرپیک، به اصطلاح ما سرپیک گفته میشه، دو تا شیر داره که این دو تا شیر وصلن به دو تا منبع که منبع اولی هوا یا اکسیژنه و منبع بعدی میشه گاز اسیتیلن. دو تا شیر اینجا داریم میبینیم. شیر اول برای اسیتیلنه و شیر دوم برای هواه. ما با این دستگاه هم جوشکاری‌های آهن یا بادگیری کارهای بارنگی یا جوش برنجمون رو با این دستگاه انجام میدیم. امیدوارم این ویدیو براتون مفید باشه. ما بقیه آموزش‌ها رو تو جلسات بعد خدمتتون عرض می‌کنیم.